درود و سپاس مهرداد گرامی و درود به همیهنان ارجمند. همچنان که گفته شد، جستار امروز درباره این است که دشمنان ایران پیش از اسلام چه کسانی هستند، و خب طبیعتا در این جستار به این مطلب هم میپردازیم که چرا دشمنی میکنند. دشمنی با گذشته در حقیقت یکی از ویژگی های بسیار پررنگ مردمانی است که در پهنه جهان اسلام زندگی می کنند. بنابراین دشمنی با ایران باستان اگر که در ایران هوا خواهانی داره و کسانی مشغول به این هستند، این محدود به ایران نیست، بلکه در مصر هم شما بسیاری از جریانات اسلامی رو می بینید که آن چیزی که مربوط به گذشته مصر سراپا سیاهی و تباهی و فساد و کفر می دونن. همچنان که مسلمانان متعصب در عراق آن چیزی که از بابل و کلده و آشور باقی مونده و سومر باقی مونده رو کفر و الحاد و تباهی و نکبت میدونن، و همچنین بروید به جاهای دیگری در این پهنه جهان اسلام. در اروپا شما همچین خصومت و دشمنی کوری رو مثلا در میان یونانیان به گذشته خودش رو مطلقا نمیبینید. در میان اروپاییان به ویژه جنوب اروپا با مثلا امپراتوری روم نمیبینید. حتی در چین، در چین کمونیست شما این رو با چین کمونیست پیشین که الان نیمه کمونیسته، این دشمنی رو شما با دوره های امپراتوری چین در صده های بسیار دور نمیبینید. برای همین یک موزلیست، یک دشواریست، چرا در ایران ما جریاناتی داریم که اتفاقا این جریانات خودشون هم با هم دیگه در تضادن، ولی در یه چیز مشترکن، و آن دشمنی کور و بیمنطق با ایران پیش از اسلام. من این جریانات رو به چهار دسته تقسیم میکنم و میکوشم که هر کدوم رو اندکی در موردشون توضیح بدم و دلیل دشمنیشون رو عنوان کنم. به طور آشکار یک جریان دشمن با ایران پیش از اسلام جریانات اسلامگرایی بوده و هنوز هم هست، هرچند کوشیدن اینو یکم رقیق‌ترش بکنن و کمرنگ ترش کنن. جریانات اسلامگرایی در کشور ما دلیل دشمنیشون با ایران پیش از اسلام بسیار آشکاره، خیلی نیاز به کنکاش و بررسی نیست که این دلیل و انگیزه رو دریابیم. کل توان و انرژی اسلامگرایان در همه جهان، از جمله از کشور در کشور ما ایران، اینه که نشون بدن آنچه که پیش از اسلام بوده، آن چیزی که پیش از آمدن پیامبر اسلام و به اصطلاح جریانات صدر اسلام بوده، چیزی نیست جز سیاهی، تباهی، تاریکی، فساد و بیداد، که بر اون پایه آمدن اسلام به عنوان انفجار نور و تبلور روشنایی و حقیقت و پیام تنها راه نجات انسانها و سعادت امروز و فردای اونا شناخته بشه. به عبارت دیگه، شما اگر در یه پدیده ای نمیتوانی ارزشهایی رو نشون بدی که بابت اون ارزش ها از مردم بخوایی که به اون پدیده ارج بگذارن، یعنی مثلا خود اسلام، میکوشی که پیش از اسلام رو انقدر تیره و تار نشون بدی، انقدر سیاه و تباه و خراب نشون بدی که هر چیزی که پس از اون تباهی اومده توجیه پذیر باشه و در حقیقت یک مجدگانی باشه، یک در حقیقت تغییری باشه برای زندگی انسان ها، و از این بابت منتش بر سر ما باشه. طبیعتا اگر که ایران پیش از اسلام درخشان و تابناک و پویا جلوه کنه، هر آن همون چنان که بوده، برای کسانی که آورنده اسلام به سرزمین ما و نگه دارنده اسلام در سرزمین ما بودن، دیگر جای توجیه باقی نمیمونه که آمدن اسلام و بعد ماندگاریش رو در ایران موجه جلوه بدن و براش مشروعیتی بتراشن. اگر که آن چیزی که ما به عنوان گنجینه ملی و
ثروت تمدنیمون از پیش از اسلام داریم به درستی به مردم شناسانده بشه، طبیعتا نخستین پرسشی که برای یک انسان پیش میاد این است که پس چرا ما یه همچین گنجینه ای رو از دست دادیم و الان بیش از 1000 ساله که تن به زوال و سقوط دادیم در تقریبا همه زمینه های زندگی. بنابراین طبیعی است انگیزه دارن که ایران پیش از اسلام رو بکوبند تا اینکه اسلام بهتر، درخشانتر و موجهتر به دیدگان ما برسه. و این رو فقط در ایران انجام نمیدن. جریان اسلامگرا شما خیلی راحت دیدید و اینو دریافتید که میکوشن که حتی در یه جایی مثل خود سرزمین عربستان هم آنچه که مربوط به پیش از اسلام هست و دوره جاهلیت بنامند. یعنی اینها جاهل بودن و ما آگاهی و دانایی رو برای اینا آوردیم و اینا رو مسلمان کردیم. طبیعتاً و قطعاً در سیاه نمایی حتی زندگی اعراب در پیش از اسلام توسط خود مسلمان ها بسیار بسیار اقدام شده و اغراق شده. ما در تاریخ ساسانیان داریم که یزدگرد یکم پسرش بهرام رو که بعداً به بهرام گور نامی شد فرستاد به میان اعراب هیره برای اینکه اونجا پرورش پیدا کنه، با یه مقدار شرایط سخت زندگی بزرگ بشه و در حقیقت ولیعهد آینده ایران رو فرستاد میان اعراب هیره که البته اعراب هیره اعراب بیابانگرد نبودن، اعراب شهرنشین بودن و کارگزاران ساسانیان بودن. یعنی گرچه ایرانی نبودن ولی شهروند ایران شهر بودن، ولی نشان میده که این تبار، این قوم یعنی اعراب اینگونه نبوده که از شمال اون جزیره العرب تا پایین تا حتی عراق کنونی و سوریه کنونی پر از سیاهی و آدمکشی و تباهی و رذالت و پستی باشند. ولی اسلام هنگامی که میاد و خودش رو میخواد به عنوان یک نعمتی به نسل‌های بعدی معرفی کنه، طبیعتاً حتی در میان قومی که صاحب دین اسلام بودن یعنی اعراب هم این راهکار رو به کار میبنده و هر آنچه که پیش از اسلام بوده رو جاهلیت و نکبت و تباهی معرفی میکنه. به طریق اولا این کار رو در کشور خودمون در ایران انجام داده و دشمنی جمهوری اسلامی هم با ایران پیش از اسلام که بسیار بسیار در آغاز انقلاب اسلامی و روی کار آمدن جمهوری اسلامی پررنگ بود در حقیقت ادامه اون نگاه سنتی است که اسلامگرایان در سرزمین ما به ایران پیش از اسلام داشتن. اینکه با تمام نمادهای ایرانی مخالفت میشد، نامهای ایرانی تغییر پیدا میکرد به نامهای عربی اسلامی، اینکه تمام جلوه های ایران پیش از اسلام رو میکوشیدن در کتابهای درسی، در سریالهای تلویزیونی، در فیلمهای سینمایی، در تبلیغاتشون در سطح مدارس و ادارات بکوبند، این درسته در جهان نوبره و همچین روی کردی رو با گذشته سرزمین کمتر شاهدش بودیم ولی در ایران متاسفانه شاهد بودیم، ولی برای خود جهان اسلام چیز شگفت‌آوری نبود. برای اینکه در حقیقت چون قدرت دولتی دست اینها افتاد، این رو به طور سیستماتیک و کانالیزه انجام دادن، وگرنه پیش از اونم همواره این کار رو انجام میدادن. شما کدوم اسلامگرا رو سراغ داشتید در ایران، حتی در مثلا دوره پهلوی یا پیش از اون، که مثلا نام ایرانی رو فرزندش بذاره؟ عموما نام های همین عربی اسلامی بود. کدوم رو سراغ داشتید که مثلا بره یه سری مثلا به تخت جمشید بزنه یا بره به آرامگاه فردوسی در توس یا یک دو تا جمله درباره زرتوش بخونه یا بنویسه یا درباره بزرگی ایران در دوره ساسانیان مثلا جایی مطلبی بگه؟ هیچگاه، جز دشمنی چیزی نبوده. امروز روز پس از 4 دهه از انقلاب اسلامی، جمهوری اسلامی یه مقداری این دشمنیش با ایران پیش از اسلام رو رقیق کرده، کمرنگ کرده، به خاطر شکست و ورشکستگی گفتمان خودش یعنی اسلامگرایی در میان مردم.
و میکوشه الان موج سواری کنه و خودشو بنشونه بر روی تختهی که بر روی این موج ها سواره و به نام منافع تمدنی ایران، به نام میهندوستی، وظیفه ملی، علاقه به آب و خاک، وطن دوستی و مخالفان خودشون رو وطن فروش نامیدن، میکوشه که در حقیقت در زمین ما ایرانگرایان بازی کنه. جمهوری اسلامی در نهاد و در سرشتش ایران ستیز بوده، دشمنیش با ایران پیش از اسلام هم دشمنی کاملا ایدئولوژیکه و اگر الان تاکتیک هایی رو به کار میبره که با راهبرد اصلی خودش متفاوته، فقط برای این است که بتواند در سنگری دیگر خودش رو نگه داره. و با این وجود، به خاطر اینکه به طور ایدئولوژیک با ایران پیش از اسلام دشمنی داره، حتی تو این زمینه هم خیلی دست به عصا حرکت میکنه. جمهوری اسلامی کوشیده بود و هنوز میشه که حضور نصف و نیمه خودش رو در جاهایی مثل سوریه و عراق و یمن مربوط کنه به دفاع از حوزه تمدنی ایران، که واقعا خنددار مسخره است. حوزه تمدنی ایران در قفقاز چه شد؟ حوزه تمدنی ایران در آسیای میانه چه شد؟ چگونه است که در سرزمین هایی که شیعه نشین نیست، جمهوری اسلامی نه پول آنچنانی هزینه کرده، نه هواداری به دست آورده و نه حضور نصف و نیمه نظامی پیدا کرده؟ بنابراین من این جریان رو فقط در حقیقت مربوط میدونم به کوشش جمهوری اسلامی برای حضور در جهان شیعه و برای اینکه رهبر جمهوری اسلامی رو به عنوان رهبر شیعیان جهان بتواند جا بیندازه. جریان دومی که با ایران پیش از اسلام مخالفت و دشمنی کرده و میکنه، جریان چپ سنتی است، پیروان حزب توده، که خب خیلی خیلی اکنون شمارشون کمتره نسبت به 40 سال پیش، 50 سال پیش، 30 سال پیش. خیلی هاشون از میان رفتن، خیلی هاشون دیگه خونه نشین شدن، خیلی ها دیگه اصلا دوروبر کارهای سیاسی و فرهنگی نیستن، ولی اون دشمنی و اون نگاه منفی خودشون به ایران پیش از اسلام رو منتقل کردن به در حقیقت نسل‌های بعدی، به طور به نوعی میتونم بگم غیر مستقیم. دلیل دشمنی چپ‌ها با ایران پیش از اسلام چه بوده؟ در حقیقت ما یک فلسفه تاریخی داریم که در طیف چپ خیلی خیلی بر اون تکیه شده، فلسفه تاریخی که مارکس ارائه کرد، نبرد طبقاتی، و باید در اثر جنگ بین طبقات اجتماعی انقلاب در سرزمین صورت بگیره و زمینه رو برای روی کار آمدن سیستم سوسیالیستی و نهایتاً کمونیستی فراهم کنه. اینها بنابراین ناچار بودن از دریچه پیدا کردن جنگ های طبقاتی ایران پیش از اسلام رو بنگرند، و وقتی که خواستن ظرف و مظروفی رو با هم دیگه هماهنگ کنن که با هم دیگه هماهنگ نبودن، یعنی ظرفی که فلسفه تاریخ چپ بود بر اساس مارکسیسم و مظروفی که ایران پیش از اسلام بود، اون فلسفه تاریخ که ممکنه در بخشایی از اروپا براش تونستن نشانه ها و ادله پیدا کنن، در ایران بی‌معنا بود. جنگ طبقاتی در ایران رخ نداده بود و زمینش هم فراهم نبود. اصولا طبقات در ایران پیش از اسلام طبقات افقی بود، یعنی تقسیم جامعه به رده های کاری بود، طبقات عمودی نبود که شما یه طبقه ثروتمند داری یه طبقه فقیر، شما کشاورز داشتی که ثروتمند بود، دبیر داشتی که آنچنان ثروتی نداشت، شما موبدی داشتی که ثروتی نداشت، ممکن بود ثروتی نداشته باشه، ولی پیشه‌وری داشتی که خیلی ثروتمند بود. بنابراین این تقسیم افقی حرفه ها و پیشه ها در ایران پیش از اسلام، به ویژه از دوره ساسانی که ما ازش اطلاعات بیشتری داریم، هیچگاه نتونست یه جوری در فلسفه تاریخ و نگاه طبقاتی که چپ ها به تاریخ جهان داشتن، به تاریخ بشر داشتن، خودش رو جا بیاندازه. ولی با این وجود میکوشیدن در این میان
چیزهایی رو بیابند و بر اساس اون ایران پیش از اسلام رو بکوبند. مثلا اگر نیم نگاهی چپهای پیشین به ایران پیش از اسلام داشتن، گاهی اینجا و اونجا ستایش از جریان مزدکی است که کوشیدن اون رو به عنوان یک حرکت سوسیالیستی در برابر نظام کپیتالیستی زرتشتی ساسانی به نمایش بگذارن. خب اینها مثل جریانات اسلامگرا یه گرفتاری بزرگی که دارن نشناختن ایران پیش از اسلامه. این که نمیدونن مزدک خودش در مقام دادستان کل کشور در زمان قباد بوده، این که خود قباد شاه ساسانی مزدکی میشه و در جایگاه شاهی هم باقی میمونه، جنگ داخلی هم با زرتشتیان در آغاز راه نمیفته، بسیاری از شاهزادگان و بزرگان مزدکی میشن، این که مزدک دین نمیاره بلکه یه سری اصلاحات رو پیشنهاد کرده بوده، و این که جریان مزدکی که در آغاز دوره قباد راه میفته با جریان مزدکی که به انحراف کشیده میشه و با افراط تبدیل میشه به یه نیروی ویرانگر اجتماعی در آغاز دوره انوشیروان یا پایان دوره قباد که منجر به تعدی به حقوق مردم، به مالکیت خصوصی و حتی حمله و به دست آوردن، به چنگ آوردن زن و همسران دیگران می انجامه، اینها همه و همه نشانگر اینه که شما با یک افسار گسیختگی در جامعه روبرویی که باید این افسار گسیختگی رو علارغم ارزش‌های مثبتی که در آغاز کار میتونسته داشته باشه جمع جورش کنید، و در حقیقت جریان مزدکی رو اینگونه میکشن به یک جریان خیلی آرمانگرا و ایدئالیستی و به اصطلاح چپ سوسیالیستی منصوب کنن که شاید در آغاز رگه های از این رو داشت ولی در پایانش مطمئنن یه جریانی بود که ویرانگر بود و باید به خاطر حفظ امنیت کشور و امنیت شهروندان و حقوق دیگران این جریان باید کنترل میشد و سرکوب میشد. برای هر جا هم که دستی گذاشتن این چپها، چپهای سنتی در مورد تاریخ ایران پیش از اسلام، یا به دلیل عدم شناخت یا به دلیل اینکه اون رو متضاد با باورهای خودشون در قالب مارکسیسم میپنداشتن، میکوشیدن که اون رو بکوبن. افسون بر این که خب ایران پیش از اسلام حکومت شاهنشاهی است، هیچ موقع در جهان و موقع کسی نباید توقع می داشته که در یه جایی مثلا یه جمهوری سوسیالیستی یا سوسیال دموکرات برقرار باشه، ولی به خاطر دشمنی کور با نام اصلا نظام شاهنشاهی، چپ ها اینجا هم مجبور بودن که موضع منفی بگیرن. افسون بر این که دوره مثلا مثل دوره ساسانیان رو اصولا حکومت مذهبی میپنداشتن که کاملا اشتباهه، حکومت ساسانیان مطلقا حکومت مذهبی نبود، ولی توی نگاه و تفسیر اونا ساسانیان رو حکومت مذهبی میدونستن و دوچندان باهاش دشمنی میکردن نسبت مثلا فرض کنیم به اشکانیان یا هخامنشیان. جریان چپ سنتی جریانی است که تقریبا فروکش کرده، خیلی کم ازش اینجا اونجا میبینیم و تقریبا میشه گفت که مزمحل شده و دیگه کمتر ازش رنگ و بوی دیده میشه. جریان سومی هست که همینطور که تو این 20-30 سال جریان چپ سنتی تو این زمینه از میان رفته در مخالفت با ایران پیش از اسلام، این جریان اتفاقا تو همین 20 سال به وجود اومده. جریان ضعیفی است ولی یه حضور نصف و نیمه داشته و اون جریان جریانات تجزیه طلبان و قومگرایانه، کسانی که در حقیقت در جبهه تجزیه طلبان و قومگرایان قرار میگیرن، به ویژه در شمال غربی کشورمون در منطقه آذربایجان و جنوب غربی کشورمون در مناطقی از خوزستان، نه عمده مردم بلکه برخی از این فعالان میکوشن که با کوبیدن ایران پیش از اسلام اصولا تمدن ایرانی و هویت ایرانی رو بکوبن که بتوانن بر پایه اون شعارهای خودشونو بدن که اصلا چیزی به نام ملت ایران وجود نداره و ما میخواییم که ایران رو صدپاره کنیم به خاطر اینکه باید به اصطلاح به حقوق به قول خودشون ملیمون برسیم. شب طبیعتا شما نمیتونی بیای ارج بگذاری، قدر بدونی و
بکوشی تا بیاموزی از اندیشه هایی که در ایران پیش از اسلام حاکم بوده، چیره بوده، هنگامی که با خود ایران در اساس دشمنی داری. اینها کسانی بودند که دشمنی با طبیعتاً شاهنامه میکنن، دشمنی با ایران باستان دوره هخامنشیان میکنن، با کوروش سر دشمنی دارن، با ساسانیان که به شدت دشمنن، زرتشت رو اگر براشون مغلوب باشه و به صرفشون نباشه که در به اصطلاح نگاه تاریخی خودشون نگه دارن میکوبن. اینها در حقیقت فرومایه ترین و بی سواد ترین و بی سر و پا ترین جریانی هستند که به ایران پیش از اسلام حمله میکنن. همچنان که گفتم چون دلیل حمله شون اساسا دشمنی با موجودیتی به نام ایرانه، خیلی آشکاره و از نظر بنیه و سوادم خیلی خیلی عقبتر از همه، حتی از جهت اسلامگرا. برای همین تو این حوزه، یعنی دشمنی با ایران پیش از اسلام، اینها ضعیفترین و ناکارآمدترین جریان بوده و هستند. ولی چهارمین جریان و آخرین جریانی که بهش میپردازم، جریانی است که من نامش رو میذارم جریان به اصطلاح روشنفکر لیبرال و دموکرات. روشنفکر رو به همون معنای سنتیش میگم، نه به معنای روشناندیشی و نیچندیشی، همون معنای روشنفکری که به نوعی به هر حال در سال 57 هم در همراهی با خمینی در کسانی جز کسانی بودن که آجر بیاندازان ساختن این امارت جمهوری اسلامی بودن، مطمئنا فونداسیونش و پی و شالودش و جای دیگه و کسان دیگه ریخته بودن، ولی اینا برها آجوراشو مینداختن. جریانات لیبرال دشمنیشون با ایران پیش از اسلام انگیزه های خیلی خیلی آشکاری داره امروز و هرچی هم که میگذره اینها دشمنیشون رو تو جبهه بندی هاشون شدیدتر میکنه. ما 40 سال پیش مثلا 45 سال پیش همچین جریانی به اون صورت نداشتیم. بودن جریانات به اصطلاح لیبرال یا دموکرات خواهی که علاقه یا وابستگی احساسی حتی به ایران پیش از اسلام نداشتن، ولی دشمنی هم نمی کردن چون تو اون حوزه احتمالاً کار نکرده بودن و مدعی هم نبودن. ولی در سالهای گذشته یه همچین جریانی ایجاد شده و اینها عموماً کسانی هستن که اولا با جمهوری اسلامی خب مخالف هستن، دل خوشم از خود اسلام ندارند، ولی به شدت میترسند که برکشیدن ایران پیش از اسلام منجر به ایجاد یک ایدئولوژی کشوری بشه و این ایدئولوژی کشوری که مثلا میشه ازش به عنوان ایدئولوژی ایران شهری نام برد یا نگاه ایران گرایانه نام برد، در میان مدت و دراز مدت تبدیل به حرکتی بشه که با دستاوردهای مدرنیته غرب مخالفت و دشمنی کنه و دوباره به اصطلاح پا گرفتن اون دستاوردها، مثلا مثل حقوق بشر، مثل حقوق زنان، مثل انتخابات آزاد و این گونه مسائل رو در حقیقت ازش جلوگیری کنه و یا از میان ببره. به عبارت دیگه اینا به زبان خودشون میگن که ایران پیش از اسلام میتواند آبشخوری باشه برای ایجاد ایدئولوژی که فاشیسم رو در جامعه برقرار کنه. نخست، داشتن یک ایدئولوژی، به ویژه یک ایدئولوژی کشوری، برای ساختن یک کشوری که با هزار بحران روبروست و توی بیشتر زمینه‌های زیست اجتماعیش به یک ورشکستگی و یک اضمحلال غیر قابل انکاری رسیده، به هیچ روی چیز بدی نیست. اگر شما میبینید که در یک بازه زمانی کوتاه، چیزی حدود کمتر از 20 سال در دوره رضاشاه، کشور از عصر حجر و از بلبشوی مطلق و از بودن در آستانه فروپاشی رسید به جایگاهی که به نظر میمد بنزه 200 سال جلو رفته، این حتما حتما
وامدار بودن یک ایدولوژی کشوری بود که اتفاقا اون ایدولوژی کشوری هم در زمان رضا شاه همین نگاه به ایران پیش از اسلام و برکشیدن هویت و نمادهای ایرانی بود، با همه امکانات کمی که اون موقع بود، با همه شناخت کمی که اون موقع بود، با همه شمار کارشناسان و صاحب نظرانی در زمینه تاریخ و فرهنگ و اندیشه که در اون زمان بسیار بسیار بضاعت از نظر کمی دست کم خیلی پایین بود، ولی با این وجود نیاز به این ایدولوژی کشوری یا چیزی که بهش میگن state ideology احساس شد، این برکشیده شد و در یه مدت کوتاه زمانی کشور ما رو دگرگون کرد. اگر باور داریم که با رفتن جمهوری اسلامی با کشوری روبرو هستیم که توی همه زمینه ها دوچار چالش های بسیار بسیار ژرفیه، از زمینه اخلاقی بگیرید، زمینه اقتصادی بگیرید، تا مسائل سیاسی و مسائل و معضلات بزرگ اجتماعی، باید بپذیریم برای اینکه بشود در مدت نسبتاً کوتاه این ویرانی ها و این خرابی ها رو جبران کرد و کشور رو برگردون بر روی ریل پیشرفت و حرکت رو به جلو و برقراری رفاه و آزادی و داد و عدالت در کشور، چاره ای نیست که بپذیریم باید ما پیریزی کنیم داشتن یک ایدولوژی کشوری رو، یک ایدولوژی ملی رو. برای نخست داشتن یک ایدولوژی به ویژه برای جایی که میخوان یک سرزمین رو بسازن، یک سرزمین گرفتار شده در بحران، و نه تنها بد نیست بلکه شرط لازمه. دوم اینکه این همین هنانی که در نگاه لیبرال یا دموکرات خواهانه خودشون با ایران پیش از اسلام دشمنی میکنند، این گونه میاندیشند که ایران پیش از اسلام چون بخشی از سنت ایستاست، چون تاریخی است، ایستاست، داینامیک نداره، پویایی نداره و منجر به خشک‌اندیشی و عقب ماندگی و باز دست و پا زدن در همون تو در توهای تاریک سنتی ما خواهد. دلیل این که باز این سخنشون اشتباه، من چند نمونه میتونم بیارم، ولی اصل قضیه برمیگرده به این که این هممیهنانی که این نظرات رو دارن، این آرا و دیدگاه رو دارن، ایران پیش از اسلام رو نمیشناسن، نخوندن متون قدیمی رو، نخوندن، نرفتن سراغ اصل مطلب مطالعه کنن. خیلی هاشون آگاهی هاشون درباره ایران پیش از اسلام محدود میشه با اون چیزی که از طریق شفاهی شنیدن یا تو چند سال گذشته تو شبکه‌های اجتماعی برانور دیدن. من بد نیست که اینجا از مثلا وندیداد در اوستا یک مطلبی رو بخونم برای اینکه متوجه بشیم چقدر ایران پیش از اسلام تاکید بر خردگرایی داره و چقدر با خوشکندیشی و تعصب و ایمان کور مخالفه. نخستین مرد و زن توی اسطوره‌های ایرانی مشی و مشیانه هنگامی که از پیکر گیاهی به پیکر انسانی دگرگون میشن، از سوی اهورامزدا این گونه به اونها سفارش میشه. اهورامزدا به مشی و مشیانه میگه: هرمز به مشی و مشیانه گفت که مردمید، پدر و مادر جهانیانید، شما را با برترین عقل سلیم آفریدم. عقل سلیم یعنی خرد، شما را با برترین خرد آفریدم. جریان کارها را به عقل سلیم به انجام رسانید. اندیشه نیک اندیشید، گفتار نیک گویید، کردار نیک ورزید. این وندیداد برگ 81. سفارش نخستین سفارش اهورامزدا به نخستین زن و مردی که در پیکر انسانی در کره خاکی جلوه میشن بر اساس این اسطوره در وندیداد این است که کارها رو بر اساس عقل سلیم یعنی خرد انجام بدید. چقدر از این دوستانی که فکر میکنن ایران پیش از اسلام خوشکندیشی و تعصب احمقانه و سنت ایستا و در حقیقت از تاریخ مصرف گذشته رو میخواد به ما بده، این متون رو خوندن و در موردش اندیشیدن.
من در مورد ایستایی بودن یا ایستا نبودن اون باز جای دیگه مطلب دیگر رو میخونم. نامه تنسر رایزن و وزیر برجسته اردشیر بابکان، بنیانگذار ایران شهر، بنیانگذار ایران ساسانی، در پاسخ به پرسشی که گشسپ پادشاهی طبرستان یا مازندران کنونی کرده، که میگه چرا شما اومدید و سنت هایی که بوده رو منسوخ کردید و این پایداری و یا پایبندیتون به در حقیقت سنت رو از میان بردید. تنسر وزیر بزرگ اردشیر این گونه پاسخ میده: اگر از ظلم پیشینیان شاهنشاه اردشیر چیزی را نقض میکند که صلاح این عهد و زمان نیست، گویند که این رسم قدیم و قاعده اولینان است. میگه هر آنچه که اردشیر اومده نقض کرده، بعضی میگن این رسم اولینه، این قدیمی است، باید حفظ بشه چون سنته. ظلم در هر عهدی که کردند و کنند سنت نامحمود است، نپسندیده است، اگر اولین است و اگر آخرین. این نامه تنسره، برگه 55، به کوشش مجتبی مینوی. به عبارت دیگر میگوید آن چیزی که ظلم و بیداده، اون چیزی که خرابه و باعث ویرانی است و برای انسان بهروزی و خوشبختی نمیاره، چه سنت اولین باشه چه سنت آخرین، چه سنتی باشه چه مدرن باشه، باید دور ریخته بشه و باید تغییرش داد. این نگاه تنسر وزیر اردشیر در بیش از 1800 سال پیش. از این نمونه ها ما بسیار داریم که از حوصله بحث خارجه، ولی ایران پیش از اسلام رو برکشیدن در یک فضای نمناک و غیر پویا و غیر سازنده گام زدن نیست. ایران اسلام رو برکشیدن بازگشت به گذشته نیست، بلکه برکشیدن ارزش ها و جهانبینی و نگاه فلسفی و حتی اندیشه سیاسی گذشته به عصر امروزه، برای اینکه بشود با عقل سلیم یا همون خرد کارها رو سر و سامان داد و بر اساس اینکه این سنت اول یا سنت آخر، یعنی چه سنت قدمایی است چه مدرنیته امروزی، قضاوت نشه، بلکه بر اساس صلاح جامعه و مصلحت کشور و ملت تصمیم گیری بشه و کار جلو بره. میکوشم در برنامه دیگر در هفته های آینده به اشکالات بزرگی که این سه چهار طیفی که ازشون نام بردم به ایران پیش از اسلام میگیرند بپردازم، ایرادهای اونا رو عنوان کنم و بعد پاسخهای لازم رو بدم، برای اینکه هم میهنانی که هماندیش هستند و در این سنگر با ما هستند برای پرسش ها پاسخهایی داشته باشن که اگر صلاح دیدن در مجالس دوستانه، در گرد همایی که با دیگران دارن، پاسخهای لازم رو بدن. ما وظیفه داریم، وظیفه ملیمونه که از این سمپاشی که در مورد ایران پیش از اسلام شده به همه جنبه هاش پاسخگو باشیم، سمپاشی رو بکوشیم که پاک کنیم و واقعا با پاک کردن غبار از روی این چهره ماندگار ایران پیش از اسلام، آن چیزی که به درد ما میخوره رو برکشیم و از این میراث ملی استفاده کنیم برای پیریزی یک ایدولوژی ملی، یک ایدولوژی کشوری، برای اینکه پس از رفتن جمهوری اسلامی ما به شدت بهش نیاز داریم، برای اینکه بتونیم کشور رو نگه داریم، چارچوبش رو حفظ کنیم و در مدت کوتاه بتوانیم تاخت کنیم و کشور رو به جلو ببریم و عقب ماندگی های این 40 سال از یه دریچه و این 1400 سال از دریچه دیگر رو جبران کنیم. خیلی سپاسگزارم از توجهتون.